داداش یه معما میگم، اگه جواب دادی یه صدی خشک بهت میدم، اگه نتونستی جواب بدی یه 50 تومن ازت میگیرم. باشه معامله خوبیه داداش. این یه فندکه، بگی دستت. خب توی اتاق سرد و تاریک گیر افتادی، یه شمع اونجاست، یه شومینه و با این فندک هم فقط یک بار میتونی روشن بکنی. کدومو اول روشن میکنی؟ اول شومینه رو. نه، اول فندک رو روشن میکنی. ممنون. صحیح. خب یه معما نه نمیخوام دیگه، پاشو کافیمه. نه خب گوش بده، این یکی به سودته. اگه معما رو جواب دادی همین 51 که بهم دادی رو بهت میدم، همین صدی که قبلا گفتم. اگه جواب ندادی 50 تومن دیگه ازت میگیرم. اگه اینجوری باشه اوکیه. بگو این جمله که میگم راسته یا دروغه؟ باشه. من همیشه دروغ میگم، راسته یا دروغه؟ اگه بگم راسته که داری میگی همیشه دروغ میگی. اگه بگم دروغه خب داری راستشو میگی. لعنت بهت. مرسی عزیزم، انشالله برات بشه خیر و برکت. تو هم داری خوبی میکنی، هم داری دل داداشت شاد میکنی. بازم معما داری؟ طمع کردی؟ نه، یه معما دیگه بگو. اگه نتونستم جواب بدم 200,000 تومان بهت میدم، ولی اگه تونستم جواب بدم کل پولا رو پس میگیرم. باشه. 3 تا در جلوت داری. خب یکی دریه که رو به آتیش باز میشه. یکی از درها به روی قاتل باز میشه که مسلحه و به محض ورودت شلیک میکنه. اوکی. اون یکی هم رو به یه ببر خیلی گشنه باز میشه که 3 سال غذا نخورده. کدوم در رو باز بکنی امتره؟ دری که قاتل توشه. وقتی تیر میزنه جا خالی میدم. نه، در سوم. ببر 3 سال غذا نخورده، 100% مرده. عجب خریم. متاسفانه خانواده‌ای داریم خنگ پرور، میشه خوب کاسبی کرد. هیچ رو درست حرف بزنه. اون فندک چیه دسته؟ این بابا برای معماه. بله، معمایی که برای بابا حل شد. بابا جان طی کرده بودی. بله حواسم هست عزیز دلم. این مچگیری میلیون ها برای من ارزش داره. بابا به خدا این داد به من. مرسی. تنهاتون میذارم تا با هم اختلاط کنیم. یه لحظه وایسا توته است. بابا توته است.